रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. به نظرم میتونی مستقیم بری خونه خودت. حتی نمیدونم زن از خودش خونه ای داره یا نه. حالا هرچی میتونی از اینجا تاکسی بگیری، اتوبوس هم هست. من خودم را هم بلدم. فعلا میخوام بیام خونه تو. لباساتو و اسباباتو برات میفرستم سارا. آره میدونم. 2 تیکه جهیزیه بیشتر نداشتم، ولی موضوع لباس یا وسایلم نیست. من میخوام یه امشب با بچه هم بمونم. ولی تو اجازه این کارو نداری. حالا کی داره از تو اجازه میگیره؟ تو فکر میکنی میتونی منو مجبور کنی؟ به آفرین. رفتار آقا واقعا دیدنیه. حالا با گفتن یک کلمه طلاق رفتارت عوض شده و حدمو بهم نشون میدی؟ بعد اینکه طلاق گرفتیم چطوری رفتار میکنی؟ ببین سارا، من نمیخوام باهات بحث کنم، چون من وقتی برای بحث کردن ندارم. تازه دیرم هم شده. باشه، پس من ازت خواهش میکنم. من پشت تلفن به گلزار قول دادم که خیلی زود میام. خب اول از من میپرسیدی بعد بهش قول میدادی. لطفاً فقط برای آخرین بار، به خاطر گلزار. من به اون قول دادم و نمیخوام ناراحتش کنم. لطفاً. بشین. گلزار؟ مامان چطوری؟ خوبم مامان، خواهش میکنم دیگه بیشتر از این دیر نکن، من نگران میشم. خواهرت کجاست؟ تو اتاقه. من میرم بیارمش. بابا ازتون ممنونم، خیلی مراقب بچه ها بودیم. لازم نیست، ولی اون حرفایی که بهت زدم و به دل نگیر. خودت میدونی آدم چقدر اذیت میشه. فکر نکنم دیگه نیازی بشه. آره تو راست میگی. ممنونم. امشب میخوام تو اتاق کنار بچه ها باشم. میدونی که فردا صبح بعد از اینجا بری؟ آره میدونم. مامان به بابا هم بگین بیاد تو اتاق، اینطوری میتونیم همگی با هم حرف بزنیم. بابات بیاد اینجا چی کار کنه؟ اون از کار دیر برمیگرده. وقتی خسته میشه چه حرفی بزنه؟ آخه میدونین وقتی من بزرگ بشم منم میخوام مثل بابام بشم. مثل بابات که نمیشه گلزار، ولی تو معصومی، دلت پاکه، پسر مهربونی. هیچ وقت به خاطر کسی عوض نشو. یه چیزی ازت بپرسم. بپرس. اگه بین من و بابات یکیمون ازت دور بشه تو چی کار میکنی؟ خب من خیلی ناراحت میشم. عزیزم چرا برای هر چیزی ناراحت میشی؟ من فقط پرسیدم. راستی اون
دوستت که تو مدرسه است. فکر کنم اونم تنهاست. باباش ازش دوره مگه نه؟ فکر کنم سربازه. درسته. فکر کنم یه دوست دیگه هم داری. اسمش چی بود؟ امران. انگار اونم از مامانش دوره. آره مامانش فوت کرده. آره ولی از مامانش که دوره، درسته؟ مامان شما میدونین که امران هر روز از مدرسه فرار میکنه و میره سر قبر مامانش، میره اونجا تا باهاش حرف بزنه. تازه یه چند باری هم منو با خودش برده. خیلی گریه میکرد. مامان یه وقت این حرفو به کسی نگینا، چون این رازو فقط به من گفته. مامان چرا از شنیدن فوت مامان امران ناراحت شدین؟ چیزی نیست. تو میدونی که چرا من اسمتو گلزار گذاشتم؟ چون که تو برام مثل همون گلی هستی که تو زندگیم خیلی دوستش دارم. تازه معنی خود گلزارم یعنی گل، خوشبو. خداگانه شرایط هر طوری که هست هیچ وقت تو زندگی غمگین نباشی. اینو همیشه به یاد داشته باش. مامان شما یادت میاد یه گلی تو خونه داشتیم که کلا خشک و پژمرده شده بود. بعد گفتین اگه گلا رو آب ندیم اونا هم پژمرده میشن. برای همین همیشه باید اونا رو آب بدیم. آره خیلی خوب یادمه. دیگه وقتشه بخوابی. شما نمیخوابین؟ منم میخوابم. از هدیه‌ات خوشت میاد؟ خیلی خوشگله. تو هدیه به این خوشگلی گرفتی و اون وقت به من نگفتی؟ مگه کسی میگه میخواد چه هدیه‌ای بگیره؟ ببین چی میگم. دست تو دستم بذار. اینو بذارش اونور. بذارش. چشماتو ببند. بلال ای بابا چشماتو ببند. هرچی که من میگم اونو تکرار کن. باشه. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو میدم. من سارا در حضور خداوند متعال این قول رو میدم. همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. همینطور که الان دست بلال رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. تو هر شرایطی که پیش بیاد، پاییز باشه یا بهار، دنیا یه طرف باشه و سارا هم یه طرف، هیچ وقت به خاطر دنیا دست سارا رو ول نمی‌کنم. هر شرایطی که باشه، هر فصلی که باشه، پاییز باشه یا بهار، دنیا یه طرف باشه و بلالم یه طرف، هیچ وقت به خاطر دنیا دست بلال رو ول نمی‌کنم. فقط مرگ میتونه ما رو از هم جدا کنه. فقط مرگ میتونه ما رو از هم جدا کنه.
مامان. گلزار تو بیدار شدی؟ آره، امشب خوابم نمیبره. چرا عزیز دلم؟ مگه چی شده؟ نمیدونم. دوباره دراز بکش، خوابت میبره. شما نمیخوابین؟ چرا؟ من داشتم لباسا رو جمع میکردم. الان میخوابم. مامان؟ چی شده گلزار؟ تو دوباره بیدار شدی؟ آره، چون خیلی گشنم شده بود. باشه پسرم، تو برو دستتو بشور، یه چیزی آماده میکنم. بفرما، نوش جونت باشه. مامان، به شما گفتم وقتی من مدرسه میرم همه بچه‌های کلاس از ظرف غذای من میخوردن. اونا به هم میگن دستپخت مامانت خیلی خوشمزه است. تازه حتی خود معلم من میگفت دستپخت مامانت برای این خوشمزه است که اون بچه‌هاشو خیلی دوست داره. معلم تو کاملا درست گفته. اما مامان، بابا چرا منو از مدرسه بیرون آورد؟ ولی بهت قول داده که قراره به زودی یه مدرسه جدید ثبت نامت کنه. ولی اینجوری که دیگه من دوستی ندارم. خب میتونی دوست جدید پیدا کنی. اینو میتونی؟ تو یه گلزار مهربونی که به معنی یه گل زیباست. همینطور یه گل خوشبو. دوستای جدیدم خیلی زود پیدا میکنی. این یعنی مدرسه جدید، دوستای جدید. درسته. یه لحظه بیا تو اتاق. با حرف مهمی دارم. تو چت شده؟ ساکت باش.
داری بچه رو اذیت میکنی. مگه مادری میتونه بچه‌شو اذیت کنه؟ تو بهم قول داده بودی که قبل بیدار شدن بچه از این خونه میری. چرا نرفتی؟ چون گلزار بهم گفت که براش صبونه درست کنم. یعنی همه عمرت میخوای براش صبونه درست کنی؟ قصد نداری که از این خونه بری؟ نمیتونستم که بذارم گرسنه خودم بمونه. میتونستم بهش غذا بدم. من مراقبشم. من هنوز تا عصر کلی وقت دارم. میتونم اینجا بمونم. هیچ عجله‌ای ندارم. ولی من تا از وقت ندارم. نمیتونم تا از تحملت کنم. گم شو بیرون. کنار تو که نمیمونم. تا وقتی اینجا باشم پیش بچه‌امم. و در ضمن تو عدت زن میتونه خونه ی شوهرش بمونه. ولی ما با هم صحبت کرده بودیم که تو از اینجا گم شی بیرون سارا. همین که گلزار صبونش رو بخوره بره تو اتاقش، منم از اینجا میرم. باشه. تا وقتی که گلزار صبونش رو بخوره فرصت داری. بعدش برای یه لحظه هم نمیتونم اینجا تحملت کنم. تولدت مبارک پسرم. تولدت مبارک. آفرین. حالا نوبت کیکت پسرم. اوه بلال، من فراموش کردم براش هدیه بگیرم. الان چی میشه خدای من؟ میرم ببینم چی میشه. برو یه کاریش بکن. به دوستاتم کیک بده. بیا. اینم از هدیه گلزار عزیزم. بازش کن ببین توش چیه. آره. مامان باز نمیشه. پسر عزیزم، صبحونتو خوردی؟ بله بابا. آفرین. حالا برو تو اتاقت. چشم. آفرین پسر خوب. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همه این آتاشخالاتو جمع کن و از اینجا برو سارا. چرا؟ چون اینطوری بچم نمیتونه تو رو فراموش کنه. نمیخوام این آتاشخالا اینجا بشه. بلالینا همش هدیه های اونه. وسایلشه و اون باشون بازی میکنه. مونا که کوچیکه ولی حداقل به خاطر گلزار. وقتی مامان بچه‌ها میخواد از بچه‌ها جدا بشه، پس بچه‌های من به این چیزا احتیاجی ندارن. نمیخوام یادشون بیفته که تو چه چیزای آشغالی براشون خریدی. من میخوام همه گذشته رو فراموش کنن سارا. تو میتونی اینقدر سنگدل باشی؟
اینو بگیرش وسایلتو جمع کن و از اینجا گم شو بیرون. تو چه فکری کردی هان؟ چه فکری کردی؟ که میتونی با این کارا من از ذهن بچه ها بیرون کنی و موفق بشی؟ مامان، بابا همیشه همینطوری عصبانیه؟ گلزار بابات اصلا اینطوری نبود. عمو جون یه شربت خنک برام درست کن. از اینا هم بریز. रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ, पर्दों के पीछे एक आंगन है, उस आंगन में अकेला हूँ, दिल क्या चाहे दिल क्या चाहे किस दिल की ना मानी, रुख पे लिखी है। عمو جون یه شربت خوشمزه میخوام. दो दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी, देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी, दुख सुख तो आते जाते हैं, मैं दुख ही क्यों झेला हूँ. آخه من چند بار بهت بگم بلال تو این چمدون اصلا جا نیست، هیچی توش جا نمیشه. اشکالی نداره اگه تو این جا نمیشه یه پلاستیک بهت میدم. اینو بگیر وسایلتو بریز توش. اگه از وسایلی که مربوط به من متنفری، پس منم باید اون وسایلی که تو بهم دادی و بهت پس بدم. این چمدون، این لباسا، حتی این لباس تنم، اینا رو همه رو با پول خودت خریدی. بیا بگیر، سرویس هدیه‌ات. خیلی خیلی ممنون از اینکه هدیه دادی و خیلی ممنون از شکستن اون قولایی که اون شب بهم داده بودی. من زیر قولم نزدم، این تویی که داری ترکم میکنی. تو که خیلی وقت منو ول کردی بلال، من تازه دارم ولت میکنم. کسی رو طلاق دادن یا یک جا زندگی کردن خیلی چیز مهمی نیست بلال. دو تا غریبه هم میتونن زیر یه سقف با هم زندگی کنن، ولی تو زندگی کردن اونم تو حرف وصل شریک غم و شادی همدیگه بودن و بهم قول دادی. ولی الان چند سالی که من فقط شریک غمات شدم، چون تو فقط میتونی به آدم غم بدی، نمیتونی شادی بدی. اگه به خاطر غمین شده حال روزت سارا، مطمئن باش که به خاطر خودته نه من. تویی که زندگی رو برای من جهنم کردی. تو این شرایط که تو هیچ وقت کنار من نبودی. الان چند ساله که تو فقط و فقط داری بهم غم میدی. موضوع غربت یا زندگی راحت نیست، موضوع محبت، عشق، کنار هم بودنه. ولی از تو فقط ناامیدی گیر من میاد. میدونی از چی افسوس میخورم سارا؟ اینکه تو تا به امروز فقط ظاهر منو دیدی، تلاشایی که برات کردم و ندیدی. گلزار دست نزن پسرم، دستتو میبره.
قسم میخورم من ننداختمش. من فقط داشتم تو و مامانو میبوسیدم. مامان، من قسم میخورم که من ننداختمش، خودش افتاد. پسرم تو هیچ تقصیری نداری. خودش میخواست بشکنه. حالا هم همه اینا رو خودمون جمع میکنیم. اگه اینجا بمونه بیشتر اذیتمون میکنه. कौन धरे अब कौन धरे अब कौन है बात पुरानी रुख पे लिखी है بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شو داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. الو؟ الو چطوری دوستم؟ ببینم خونه مامان باباتی؟ نه، هنوز نتونستم برم. خیلی داره سخت میشه. پس میخوای چی کار کنی؟ اگه میخوای بچه هاتو ول کنی پس باید بری، وگرنه اینجوری فقط خودتو ضعیف میکنی. میدونم. ببین من چند دقیقه دیگه بهت زنگ میزنم. باشه منتظرم. خدافظ. خداحافظ. داشتی چی کار میکردی؟ برنامه بچه ها رو می نویسم، بعدش دیگه میرم. چی مینویسی؟ کارای روزانه‌شون رو می نویسم. بابا، مامان. من خودم میبینم. گلزار چی شده؟ من که همه جا رو تمیز کرده بودم. پس چطوری زخمی شدی؟ بابا، انگار خوب تمیز نکرده بودین. مامانم خوب تمیز میکنه. باشه تو اینجا بشی، الان برمیگردم. گلزار پات چی شده؟ چرا اینقدر خونریزی کردی؟ تو برو اون طرف، اونقدر هم خونی نشده. داره ازش خون میره. سارا بهت گفتم برو اون طرف، اونقدر هم خونی نشده. این یه زخم عادی نیست، باید فوراً پانسمان بشه. خودم میدونم، بذار کارم انجام بدم. بابا، چرا مامانمو دعوا میکنین؟ قاب عکسو که من شکوندم. باشه پسر عزیزم، بذار کارم انجام بدم. نه، شما درست انجام نمیدین. مامانم درست پانسمان میکنه. برین. من پانسمان میکنم. کجا بریده؟ پاش خیلی بریده بود، برای همین خون زیادی ازش رفت. ولی خدا رو شکر زخمش عمیق نبود. 3-4 روز دیگه خوب میشه. این زخم که خوب میشه، ولی اون زخمی که تو میزنی هرگز خوب نمیشه. اون درد و سالها دارم تحمل میکنم. تازه متوجه اون زخم شدی؟ من حوصله بحث کردن ندارم. منم هیچ علاقه ندارم که باهات بحث کنم. و در ضمن
دعای مامانت قبول شد. اون خیلی خوشحال میشه مگه نه؟ چطور مگه نفرینای مامانتو جواب داد؟ تو هیچ وقت مامان منو مامانت ندونستی. مگه اون منو داماد خودش دونست؟ من الان نمیخوام بحث کنم. من فقط اومده بودم اینو بگم که گلزار برای ترک کردن مدرسهش خیلی ناراحته. چند بار به من گفته، حتی امروز. وقتی تو از این خونه بری اون همه حرفاشو به من میزنه. فقط اینو بهم بگو که قرار اونو کدوم مدرسه ثبت نام کنی. این به تو ربطی نداره. تو اونو تو مدرسه دولتی ثبت نامش نمی‌کنی. از اولم برای پس انداز پول اونو از مدرسه رفتن انداختی. حالا با فکر و دقت باید اونو توی مدرسه خصوصی ثبت نامش کنی. سارا، کسی پول پس انداز میکنه که پولی داشته باشه. من اگه گلزار از اون مدرسه آوردم به خاطر پول نبود، به خاطر نحوه آموزش بود. اون اگه مشکل پول داشتن باید به من زنگ میزدن، نه اینکه بچه منو جلوی همه خورد کنن و اونو کلی ناراحتش بکنن. این اصلا آموزش درستی نیست سارا. میفهمی دارم به چی میگم؟ اینو درک کن. اینم یادت باشه، درسته من بیکارم ولی به خاطر پول اونو از مدرسه بیرون نکردم. اینو حتی خودت هم خیلی خوب میدونی. ولی چیزی که نمیفهمم اینه که تو چرا اینجا وایسادی از اینجا گم نمیشی بیرون. من اول غذای مورد علاقه گلزار رو درست میکنم، بعدش دیگه میرم. اصلا من میرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عشق من، اینو ببین، این تلویزیون مدل جدیده، تازه اومده، میتونیم توش کلی مسابقه بیاریم. لطفا نیار. نه خیر، چه لزوم تلویزیون به این بزرگی بگیری؟ یه کوچیکشو میگیریم، تو اونم میشه مسابقه رو دید. پولو پس انداز کن بلال، برای بچه‌ها لازم میشه. عشق من، لطفا تو ذوقم نزن، خواهش میکنم قبول کن. نه گفتم که نمیشه، این تلویزیونو میخریم. سارا، تو چقدر حوصله داری عزیزم، همش داری کتاب میخونی. آره، چرا کتاب نخونم؟ از یه خانواده تحصیل کردم دیگه. کتاب خوندن یکی از علایق ماست. اوه، مگه من از خانواده بی سوادم؟ من که اینو گفتم، ولی ممکنه باشه. سارا، شوخی میکنم. در ضمن تو نگران نباش، من همیشه عادت کردم با شرایطت کنار بیام. تو خیلی آدم خسیسی هستی، نه خرج میکنی، نه خرید میکنی، نه میذاری خرید کنم. تازه هیچ کاری هم نمیکنی، فقط پول جمع میکنی. سارا، تو عشق منی. اگه تو نباشی من میمیرم عزیزم. هیچ وقت تنها نذار، هیچ وقت از پیشم نرو. منم همینو میخوام بلال. من بدون تو هیچی نیستم. بدون تو اصلا نمیتونم زنده بمونم. जैसे दरिया पानी लुक छुप खेल है यारो मैं डर डर के खेला हूँ पर्दों के पीछे एक आंगन है उस आंगन باز سارا خانم میخواد پرده جدید بخره؟ به خدا که همین درسته. اصلا هم درست نیست. من پرده مورد علاقم رو میخرم، اونم درست رنگ مورد علاقم. تو دخالت نکن، خودم انتخاب میکنم و خودم میارمشون. ولی سارا، هزینه‌اش خیلی. یه پرده است دیگه. تو هم که فقط بلدی پول خرج کنی همین. بلال، ولی سارا یه چیزی حقیقت داره، پرده‌ای که انتخاب کردی خیلی قشنگه. آهان انتخابم قشنگه. اولش که خیلی قر میزدی، الان میگی پرده قشنگی خریدی؟ والا خودم هم که انتخاب تو. اون که بله. خونه اجاره‌ایه، چه نیازی داریم که رنگش کنیم؟ عجب، این چه حرفی بود؟ مگه ما اینجا زندگی میکنیم یا صابخونه؟
من که میخوام تو این خونه رنگای خیلی زیادی استفاده کنم. میدونی وقتی تو خونه از رنگای خوب استفاده بشه پس احساس خوبی هم داریم. حس و حالمونم خوب میشه. تو فقط به من بسپار. همه رنگا رو خودم انتخاب میکنم. دیوارا رو هم خودم رنگ میزنم. باشه قبوله، با سلیقه خودت رنگ کن، ولی قول بده فقط یه رنگ، نه همه یه رنگا. همه چی تموم شد. همه چی عوض شد بلال. تو اون بلالی نبودی که من انتخاب کردم. عاشق شده بودم. گلزار غذا آماده شده. مگه نگفتی گرسنمه؟ گلزار؟ نمیدونم تو چی میخوای. کاشگاهی میفهمیدی که من چی میخوام. همین؟ 2 ساعت این آشغال رو پختی؟ این غذای مورد علاقه گلزاره. هر وقت درست میکنم همینقدر زمان میبره و غذای مفیدیه. تو هم میتونی بخوری. لازم نیست، خیلی ممنونم ازت. من همون یه باری که غذای تو رو خوردم و بعدش بابا چرا این عکس رو انداخته بودین توی سطل آشغال؟ پسرم چون بهش نیازی نداشتیم. نه بابا، فقط قابش شکسته بود. خود عکس که هیچی نشده. پسرم بعضی از عکس‌ها رو به جای اینکه بذاری تو اتاقت بهتره بندازی تو سطل آشغال. تو میخوای بدونی نه؟ میخوای بدونی که چرا من نمیتونم از این خونه برم؟ نفسای من به دیوارای این خونه بنده. تو این 5 سال من این خونه رو درست کردم بلال. من این خونه رو ساختم. تو میگی که من برم؟ زن نیستی نه؟ اگه زن میبودی درک میکردی. احساسات منو درک میکردی. هیچ آدمی نمیتونه زندگیشو اینطوری ول کنه و بذاره بره. दुख सुख तो आते जाते हैं मैं दुख ही क्यों برای همین من نمیتونم برم. पर्दों के पीछे نمیتونم برم. है उस आंगन में अकेला हूँ रुख पे लिखी है बचपन कहानी बहते हैं आंसू जैसे دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.